درود به شما زبان آموزان گرامی. امیر بنی جمالی هستم با یه جلسه دیگه از سری آموزش‌های Focus and Flourish. توی هر جلسه از این سری آموزش‌ها فقط روی موضوع خاص تمرکز می‌کنیم و تمام نکاتش رو با همدیگه بررسی می‌کنیم. امروز می‌خوایم با همدیگه نوع اول از زمان گذشته، یعنی زمان گذشته ساده یا همون past simple رو بررسی کنیم. زمان گذشته 4 مدل مختلف داره که هر کدوم از اونا میتونن جاهای مختلف و به منظور متفاوتی استفاده بشن. موضوع این جلسمون زمان گذشته ساده هست. درس این جلسه رو مثل جلسه قبلی که مربوط به زمان حال ساده میشد به 2 قسمت تقسیم میکنم. اول ساختار زمان گذشته ساده رو تو 3 تا از اساسی ترین نوع جملات، یعنی جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی، به صورت خیلی ساده و جمع و جور با هم بررسی میکنیم که اصلا ببینیم این زمان چجوری ساخته میشه. تو قسمت دوم این جلسه میریم سراغ کاربردهای زمان گذشته ساده تو موقعیت‌های مختلف که ببینیم کجاها میتونیم ازشون استفاده بکنیم. پس اول ساختار رو بررسی میکنیم و بعد میریم سراغ کاربردها که همشون هم به بهترین شکل براتون دسته‌بندی کردم که خیلی راحت اونا رو یاد بگیرید و بیشترین اهمیت رو هم کاربردهای زمانها دارن، چون ساختار رو که الان تو این جلسه چند بار ببینید و توی متن‌های مختلف باهاش برخورد کنید کاملا میشینه تو ذهنتون. خب بریم زمان گذشته ساده یا همون past simple رو تو زبان انگلیسی یاد بگیریم. به زمان گذشته میگن past tense که 4 تا مدل مختلف داره. اولین مدلش simple past یا past simple که توی فارسی بهش میگن گذشته ساده. تمام این کاربردهای زمان گذشته ساده که اینجا میبینید رو با همدیگه به صورت کامل توی همین جلسه بررسی میکنیم. فقط الان خودتونم فیلم رو نگه دارید و یه نگاه کلی به کاربرداش بندازید. مثلا کجاها استفاده میشه؟ برای بیان واقعیت‌هایی که توی گذشته بوده، عادت‌های گذشته و یا فعالیت‌هایی که توی گذشته شروع شده و کامل شده، یعنی تموم شده. و یادتون باشه توی این زمان گذشته ساده که موضوع همین جلسمونه، زمان دقیق انجام کارا مشخصه که یعنی کی این کار انجام شده. حالا همشون رو توی بخش دوم این جلسه با مثال میبینید و کامل متوجه میشید. اول از همه قرار شد با ساختار این زمان توی 3 تا از اساسی ترین نوع جملات آشنا بشیم: جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی. مثل همیشه ما نیاز داریم به یه عملی که انجام شده و یه کسی که اونو انجام داده. همین. فقط این دفعه اون عمل باید توی گذشته انجام شده باشه. مثلا همسر من خانه را تمیز کرد. تمیز کردن میشه اون عملی که انجام شده توی گذشته و همسر من کسی است که اون عمل رو انجام داده. My wife cleaned the house. همسر من خانه را تمیز کرد. حالا نکاتش: اولا میشه به جای اسم اون کسی که کار رو انجام داده از ضمیرش استفاده کنیم. مثلا به جای my wife میتونیم از she استفاده کنیم. She cleaned the house. او خانه را تمیز کرد. الان she ضمیر هست که اومده جای اسم نشسته. یه یادآوری هم داشته باشیم از جلسه جمله سازی. اون کاری که انجام شده بهش میگن فعل جمله. اون کسی که انجامش داده میشه فاعل و اون چیزی که اون کار روش انجام شده میشه مفعول جمله، که دیگه هم توی این جلسه اینا رو تکرارشون نمی کنیم چون اسماشون اهمیت چندانی نداره و توی جلسه جمله سازی کامل درباره‌شون حرف زدیم. نکته بعدی درباره فعل جمله توی زمان گذشته هست. جلسه قبلی که درباره زمان حال ساده صحبت می کردیم فعل رو به صورت ساده استفاده کردیم و اگر هم داشتیم درباره سوم شخص مفرد حرف می زدیم آخرش اس سوم شخص اضافه می کردیم. اما برای این زمان گذشته ساده، برای اینکه نشون بدیم این کار توی زمان گذشته انجام شده، آخر فعل ایدی اضافه می کنیم که مثلا اینجا clean به معنی تمیز کردن شده cleaned، تمیز کرد. فعلا در همین حد بدونید تا یک کمی جلوتر نکات بیشترم بهتون میگم. و یادتون باشه سوم شخص مفرد دیگه تأثیر روی فعل توی زمان گذشته نداره، اون مال زمان حال بود. اینجا دیگه سوم شخص مفرد اثری نمیذاره و برای تمام فاعل ها شکل گذشته فعل ثابته.
یه نکته خیلی مهم دیگه اینه که توی بعضی از جملاتی که مربوط به زمان گذشته استفاده میشه از یه سری کلماتی استفاده میکنن که زمان دقیق کار رو هم بیان کنن. دقت کنید، پس اینجا زمان دقیق کاری که انجام شده هم مشخصه و میشه بیانش کرد. مثلا اینجا میتونیم بگیم My wife cleaned the house last night. همسر من دیشب خانه را تمیز کرد. میبینید که زمان انجام دادن کارم معلومه، دیشب بوده. حالا این نکته رو وقتی حالتهای دیگه زمان گذشته رو هم بررسی کنیم دوباره تکرارش میکنیم و اونجا بیشتر درکش میکنید. خب بریم با این نکاتی که یاد گرفتیم درسمون رو ادامه بدیم. اول جملات مثبت. یک کسی یک کاری رو تو زمان گذشته انجام داده. مثال I studied English last night. دیشب زبان انگلیسی خوندم. I studied English last night. با همه اسمها و ضمیرهای دیگه هم همینه. یعنی شما سوم شخص مفردم اگه انتخاب کنید بازم فعل جمله توی زمان گذشته همینجوری استفاده میشه و تغییری نمیکنه. مثلا جمله بعدی She bought a new car yesterday. اون دیروز یه ماشین جدید خرید. She bought a new car yesterday. گذشته buy به معنی خریدن میشه bought. دقت کنید برای تبدیل بعضی از فعل‌ها به زمان گذشته نمیشه خیلی راحت آخرش ایدی اضافه کنید. اینا شکل مخصوص خودشونو دارن. حالا جلوتر بیشتر دربارشون حرف میزنیم. اینایی که اینجا میبینید همه ضمیرن که میان جای اسم فاعل میشینن. مثلا به جای اینکه بگید همسرم، پدرت، جان، خانوادمون، دکتر و از این دست اسمها به جایش ضمیراشو میتونید استفاده کنید که کوتاه‌تر هم هستن. درباره شکل فعل تو زمان گذشته حرف زدیم که تو جلسه مربوط به جمله سازی هم کامل توضیحشون دادیم. برای تبدیل کردن شکل فعل به زمان گذشته آخرش ایدی اضافه میکنیم یا بعضیشون که خودشون آخرشون ای داره فقط دی اضافه میکنیم. مثلا like فقط دی نیاز داره liked. و یا دقت کنید فعل study مطالعه کردن برای رفتن به زمان گذشته اول اون y تبدیل میشه به I و بعد ایدی میگیره studied. اما گفتیم یه سری فعل ها هم هستن که شکل گذشته مخصوص خودشونو دارن که همیشه هم ثابته. باید انقدر توی متنای مختلف اونا رو ببینید تا توی ذهنتون بشینه. مثلا see به معنی دیدن گذشتش میشه saw. یه سریام هستن که شکلش همون جوری میمونه و فقط تلفظش فرق میکنه. مثلا read خواندن گذشتش میشه read. همون جوری می نویسن ولی تلفظش تغییر میکنه. و بعضیشون هم که تلفظشون هم تغییر نمیکنه. مثلا quit به معنی کنار گذاشتن گذشتش میشه همون quit و هیچ تغییری نکرد. اصلا هم یاد گرفتن اینا کار سختی نیست. به مرور که اینا رو توی متن‌ها ببینید کاملا همشون رو از بر میشید. اگه توی اینترنت خودتون سرچ کنید irregular past tense verbs میتونید خیلی هاشون رو ببینید و تمرین کنید. یه نکته مهم دیگه درباره اونایی که آخرشون ایدی میگیره. دقت کنید که بعضیشون با صدای د تلفظ میشه و بعضیشون با صدای ت. مثلا liked, studied, played, worked که در مورد قانونش توی درس اول دوره 3 ستاره یعنی دوره پیشرفته کامل حرف زدم. حالا به صورت خیلی ساده اگه بخوام بگم انگشتاتون رو روی گلوتون بذارید. وقتی یک کلمه رو که دارید بیان میکنید اگه صدای آخر اون کلمه باعث شد گلوتون بلرزه موقع ایدی اضافه کردن اون رو با صدای د تلفظ میکنید. مثلا کلمه play آخرش باعث میشه که گلوتون لرزش داشته باشه. پس موقع ایدی اضافه کردن میگید played. اما اگه صدای آخر کلمه باعث لرزش گلوتون نشد موقع ایدی اضافه کردن اون رو با صدای ت تلفظ میکنید. مثلا work که این ارتعاشی ایجاد نمیکنه پس میگید worked. خب برگردیم سراغ درسمون.
برای فعل این جملات میتونید از was و were هم استفاده کنید که با توجه به فاعل جمله از بینشون انتخاب میکنید. هر دوشون معنی بودن میدن. فقط این دوتا فعل هستن توی زمان گذشته که با توجه به فاعل تغییر میکنن. بقیهشون دیدید همه ثابتن. مثلا I was sick last night. من دیشب مریض بودم. I was sick last night. بعدی You were worried about her. تو نگرانش بودی. You were worried about her. حالا یه نکته جالب همینجا. دقت کنید توی این جمله از روی کلمه were میتونیم تشخیص بدیم که جمله زمانش گذشته است. اما کلمه worried معنیش میشه نگران و این یه صفته. یعنی اون ایدی که آخرش اومده نشون دهنده زمان گذشته نیست. چون این اصلا فعل نیست که بخواد بره به زمان گذشته و اون ایدی مال خود کلمه است. یعنی حتی توی زمان حال هم همین شکلی استفاده میشه. مثلا I am worried about her. من نگرانش هستم. I'm worried about her. پس ببینید این کلمه صفته و اون ایدی مال خودشه. خب این جمله مثبت بود. حالا جمله منفی. برای منفی کردن جمله توی این زمان یعنی زمان گذشته ساده از did not استفاده میکنیم. didn't. حالا سوم شخص مفرد باشه یا نباشه فرقی نداره. فقط یه نکته خیلی مهم اینجا هست. وقتی توی جمله did یا did not داریم دیگه فعل جمله لازم نیست به شکل گذشته استفاده بشه و همون شکل ساده و اصلیش رو استفاده میکنیم. مثالا رو ببینید. I did not study English. من انگلیسی نخوندم. I didn't study English. بعدی She did not answer me. اون جواب منو نداد. She didn't answer me. فقط دقت کنید که فعل جمله دیگه به صورت گذشته استفاده نشده و ساده اومده. حالا اگه جملمون was و یا were به عنوان فعل داشت برای منفی کردنش به همونا not اضافه میکنیم و دیگه did نیاز نداریم. مثالا رو ببینیم. I was not old enough last year. پارسال به اندازه کافی بزرگ نبودم. سنشو میگه. I wasn't old enough last year. بعدی You were not happy about the results. تو از جوابها یا از نتیجه کار خوشحال نبودی، راضی نبودی. You weren't happy about the results. خب حالا جملات سوالی. دو مدل میتونیم سوال بپرسیم. یا سوال رو با did شروع میکنیم یا اینکه با کلمات سوالی سوال رو شروع میکنیم و بعدش did میاریم. کلمات سوالی منظورم اونایی است که اولش WH داره مثل where یا when. مثالا رو ببینیم. Did they call you last week? آیا هفته پیش بهت زنگ زدن؟ Did they call you last week? مثال بعدی. Did she pass the exam? آیا امتحان رو قبول شد؟ Did she pass the exam? Pass the exam یعنی پاس کردن امتحان. ببینید این دوتا مثال اولشون با did شروع شد. حالا دوتا مثال بعدی. Where did you go for your honeymoon? برای ماحصلتون کجا رفتید؟ Where did you go for your honeymoon? Honeymoon میشه ماحصل. مثال بعدی. When did your father retire? پدرت کی بازنشست شد؟ When did your father retire? Retire میشه بازنشست شدن. ببینید برای این دوتا مثال آخری اول کلمه سوالی اومد و بعدش دید. جلسه قبلی انواع کلمات سوالی رو هم دیدید. گفتم اولشون با WH شروع میشه. دیگه الان دوباره معنیشون نمی کنم چون قبلا بررسیشون کردیم. مثلا Where were you born? کجا به دنیا آمدی؟ When were you born? کی به دنیا آمدی؟ و برای سوال ها هم یادتون باشه اگه جملتون was و یا were داشت همونو میارید اول جمله و جملتون رو با اونا سوالی میکنید. دیگه به کلمه دیگه هم نیاز نداریم. مثلا Was I rude to them? آیا باهاشون بد رفتار کردم یا آیا بیادب بودم؟ Was I rude to them? Rude میشه بیادب. مثال بعدی. Were you in the house when it happened? آیا داخل خونه بودی وقتی این اتفاق افتاد؟ Were you in the house when it happened? دقت کنید دو تا فعل اینجا هست و هر دوشون هم داره به گذشته اشاره میکنه. Were و happened.
خب تا الان زمان گذشته ساده رو تو 3 تا از اصلی ترین نوع جمله ها دیدیم و تمام نکاتش رو یاد گرفتیم. حالا بریم ببینیم از این زمان گذشته ساده کجاها استفاده میکنن و کاربردهاش رو با هم دیگه تمرین کنیم. کاربرد اولش برای بیان واقعیت‌های گذشته و رویدادهای تاریخی، مثلا The Wright brothers invented the airplane. برادران رایت هواپیما را اختراع کردند. The Wright brothers invented the airplane. مثال بعدی The Titanic sank in 1912. تایتانیک در سال 1912 غرق شد. The Titanic sank in 1912. sink میشه غرق شدن و گذشتهش میشه sank، غرق شد، که از اون فعلایی هست که شکل گذشته مخصوص خودشو داره و نمیشه خیلی راحت ایدی بذارید آخرش که بره به زمان گذشته. مثال بعدی World War II ended in 1945. جنگ جهانی دوم در سال 1945 تمام شد. World War II ended in 1945. خب توی همه این مثال ها یه واقعیتی توی گذشته و یا یه رویداد تاریخی بیان شده بود. بیاید یکیشو منفی کنیم. مثلا آخری قرار شد از did not استفاده کنیم. World War II did not end in 1944. جنگ جهانی دوم در سال 1944 تمام نشد. World War II didn't end in 1944. نکته مهم این که چون توی جمله did استفاده کردیم، خودش به تنهایی بار زمان گذشته جمله رو به دوش میکشه و دیگه نمیذاره فعل اصلی جمله به شکل گذشته استفاده بشه. یعنی دیگه نگفتیم ended. کاربرد دومش برای بیان عادتها و روتینهایی که قبلا داشتی، کارهایی که مرتب تکرار میکردی و ثابت بودن. مثالا رو ببینیم. We played soccer every weekend when we were kids. وقتی بچه بودیم هر آخر هفته فوتبال بازی میکردیم. We played soccer every weekend when we were kids. 2 تا فعل اینجا هست که هر دوشم به شکل گذشته استفاده شده. Played و were. مثال بعدی We moved house a lot when I was a kid. وقتی بچه بودم خیلی خونه عوض کردیم. We moved house a lot when I was a kid. Move house میشه خونه عوض کردن یا همون اسباب کشی کردن. مثال بعدی She went to the gym every day for 5 years. اون به مدت 5 سال هر روز رفت باشگاه. She went to the gym every day for 5 years. Go to the gym میشه باشگاه رفتن و گذشتش میشه went to the gym. Go went. توی تمام این مثال ها هم میبینید که درباره عادت ها و روتین های روزمره که توی زمان گذشته وجود داشته حرف زدیم. بیاید یکیشو منفی کنیم. مثلا آخری She did not go to the gym every day. اون هر روز به باشگاه نرفت. She didn't go to the gym every day. دوباره چون توی جمله did استفاده کردیم، دیگه فعل اصلی جمله به شکل گذشته استفاده نمیشه و به صورت ساده میاد. Go to the gym. خب کاربرد سوم گذشته ساده برای بیان حالتهای گذشته. حالت یعنی درباره عمل و اکشن حرف نمیزنی. مثلا دویدن، خوردن، رانندگی کردن، اینا همه عمله، یه کاره، اکشن. اما حالت یا state میشه مثلا فکر کردن، احساس سرما کردن، داشتن و یا خواستن چیزی. مثالا رو ببینید. He was a teacher. اون یه معلم بود. He was a teacher. مثال بعدی I thought about winning every day. من هر روز به برنده شدن فکر کردم. I thought about winning every day. مثال بعدی They knew the correct answer. اونا جواب درست رو میدونستن. They knew the correct answer. تمام این مثال هایی که دیدیم یه حالت رو بیان میکرد و نه یه کار و عمل. حالا بیاید سوال پرسیدن رو هم اینجا تمرین کنیم. مثلا اولی Was he a teacher? آیا اون یه معلم بود؟ Was he a teacher? ببینید گفتم اگه توی جمله was و یا were داشتیم از خودش استفاده میکنیم برای سوالی کردن و یا منفی کردن جمله. جمله دوم What
Did you think about؟ به چی فکر کردی؟ What did you think about؟ سوالیه که با کلمه سوالی شروع شده و بعدش did اومده. برای مثال سومی هم تمرین کنیم. Did you know the answer؟ آیا جوابو میدونستی؟ Did you know the answer؟ یه مدل از سوالها اونایی بود که با did شروع میشد و برای سوم شخص مفرد و جمع هم هیچ فرقی نداشت. خب کاربرد چهارمش برای بیان زمان دقیق یک کاری که توی گذشته کامل شده، یعنی زمان انجامش مشخصه. یادتون باشه کلاً توی زمان گذشته ساده بیشتر تأکیدتون توی جمله روی اون زمانی هست که یک کاریو کردید و نه خود اون کار. حالا مدل های دیگه زمان ها رو هم که بعداً بررسی کنیم متوجه میشید که فرقشون چیه. مثال ها رو ببینید. I visited my grandmother yesterday. دیروز رفتم دیدن مادر بزرگم. I visited my grandmother yesterday. ببینید مشخص کردید که زمانش کی بوده. مثال بعدی. They watched a movie last night. اونا دیشب یه فیلم دیدن. They watched a movie last night. مثال بعدی. She visited Paris in 2022. اون سال 2022 رفت پاریس رو دید. She visited Paris in 2022. توی این مثال ها هم از زمان گذشته ساده استفاده کردیم تا زمان دقیق یک کاری که توی گذشته اتفاق افتاده رو بیان کنیم. کاربرد پنجمش برای بیان چند تا فعالیت پشت سر هم که توی گذشته کامل شده. اینم تقریبا مثل قبلیه. مثالا رو ببینید. She entered the room, sat down and opened her book. وارد اتاق شد، نشست و کتابش رو باز کرد. She entered the room, sat down and opened her book. Enter میشه وارد شدن. Sit down نشستن که گذشته شده sat down. مثال بعدی. I woke up, brushed my teeth and left for work. بیدار شدم، دندونامو مسواک زدم و رفتم سر کار. I woke up, brushed my teeth and left for work. Wake up میشه بیدار شدن و گذشته شده woke up. و آخر جمله left گذشته leave هست به معنی ترک کردن. منظورش ترک کردن خونه هست. Leave for work یعنی خونه رو به مقصد کار ترک کردن. و کاربرد آخرش برای تعریف کردن اتفاقهای داستانی که تو زمان گذشته بوده. چیز خاصی نداره، خیلی شبیه قبلی‌های. مثالا رو ببینید. The king died and the queen destroyed the castle. پادشاه مرد و ملکه قلعه یا قصر رو خراب کرد. The king died and the queen destroyed the castle. مثال بعدی. They met at a party and fell in love. اونا توی یه مهمونی هم دیگر رو دیدن و عاشق هم شدن. They met at a party and fell in love. کلمه met گذشته meet هست به معنی دیدن، ملاقات کردن. fall in love یعنی عاشق شدن و گذشتهش میشه fell in love. مثال بعدی. The referee blew the whistle and the game began. داور سوتو زد و بازی شروع شد. The referee blew the whistle and the game began. referee میشه داور. blow the whistle یعنی سوت زدن که رفته به حالت گذشته و شده blew the whistle. و گذشته begin به معنی شروع کردن میشه began. شروع شد در زمان گذشته. خب اینم از تمام کاربردهای زمان گذشته ساده توی جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی. حالا بریم چند تا نکته تکمیلی با هم دیگه ببینیم و بعد این درس رو تموم کنیم. نکته اول مربوط میشه به جملات سوالی و دقیق‌تر بخوام بگم اونایی که با کلمات سوالی شروع میشن توی زمان گذشته ساده. من گفتم برای اون سوالها اول کلمه سوالی میاد و بعدش did، ولی همیشه اینجوری نیست. این مثالا رو ببینید. When did you call her؟ کی بهش زنگ زدی؟ When did you call her؟ مثال بعدی. Who stole your car؟ کی ماشینتو دزدید؟ Who stole your car؟ Steal میشه دزدیدن، گذشتش میشه stole.
ببینید جفت این سوال ها با یک کلمه سوالی شروع شده، اما یه فرق مهم دارن. اونم اینه که توی اولی دید استفاده شده و ساختارش دقیقا همونی هست که اول درس با هم دیگه بررسی کردیم. یعنی اول کلمه سوالی اومده و بعدش دید. اما دومی دیگه دید نداره و فقط فعل اصلی رو آورده بعد از کلمه سوالی. همونطور که جلسه قبلم گفتیم، یادگیری این موضوع یه راه راحت داره. اگه بعد از کلمه سوالی خواستید مستقیم فعل رو بیارید، دیگه دید نیاز نداریم. اما اگه بعد از کلمه سوالی فاعل یا ضمیرش رو خواستید بیارید، باید حتما بینش دید رو قرار بدید. 2 مثال دیگه هم ببینیم. Where did she go? کجا رفت؟ Where did she go? بعدی Who called the police? کی به پلیس زنگ زد؟ Who called the police? یادتون هست توی جمله ها برای فعل میشد از was و where هم استفاده کرد. پس اونا هم اگه بخوان بعد از این کلمات سوالی بیان، دیگه به دید نیاز ندارن. مثلا Who was your teacher? معلمت کی بود؟ Who was your teacher? یا Where were you last night? دیشب کجا بودی؟ Where were you last night? یه نکته مهم دیگه، ببینید فعل داشتن have برای سوم شخص مفرد تبدیل میشه به has، اما برای زمان گذشته دیگه فرقی نداره سوم شخص مفرد باشه یا نباشه و همیشه have و has تبدیل میشن به had. مثال رو ببینید. My friend had a car. دوستم یه ماشین داشت. My friend had a car. حالا بخوایم سوالیش کنیم میگیم Did my friend have a car? آیا دوستم یه ماشین داشت؟ Did my friend have a car? ببینید نکتهش اینه که چون بازم توی جمله دید داریم، دیگه خودش به تنهایی بار زمان گذشته جمله رو به دوش کشیده و دیگه نیاز نیست از had استفاده کنیم و همون have رو میاریم توی جمله. و اینم از تمام نکاتی که مربوط به زمان گذشته ساده میشد. این جلسه خیلی مهمه چون اگه بخوایم حالتهای دیگه زمان گذشته هم با هم بررسی کنیم، خیلی از کاربردهاشون رو با همین زمان گذشته ساده مقایسه میکنیم که بهتر اونا رو یاد بگیرید. پس این جلسه رو چند بار ببینید و نکاتش رو خوب گوش کنید که کاملا بشینه تو ذهنتون تا موقع صحبت کردن دیگه نیاز نداشته باشید به ساختار فکر کنید. و اگه سوالی هم دارید توی کامنت ها از من بپرسید. اینم یه جلسه دیگه از سری آموزش های Focus and Flourish که تمرکزمون روی زمان گذشته ساده یا همون past simple بود. امین بنی جمالی هستم. مراقب خودتون باشید.